تا حالا فکرشو کردی نوشیدنی که توی دستته شاید فقط یک دروغ باشه؟ یک توهم خوشرنگ که کیمیاگرای باستان ساختنش؟ دروغی که بهت قول یه حال خوب آسمونی رو میده اما در واقع روح تو به سایه ها زنجیر میکنه؟ کلمه الکل یه راز عمیق رو توی خودش قایم کرده، رازی که میتونه کل دنیات رو تغییر بده. به بیدارگر خوش اومدیم، جایی که ما پرده ها رو از روی حقیقت کنار میزنیم تا چیزهایی که آزادت میکنن رو ببینیم. اگه این حرفا به دلت نشست، این ویدیو رو لایک کن، کانال بیدارگر رو دنبال کن و زنگوله رو بزن تا توی این مسیر کنار هم باشیم. و این ویدیو رو برای کسی بفرست که حس میکنی وقتشه فراتر از این مهر رو ببینه. بیا با هم بریم به دل این راز قدیمی، ببینیم چرا به الکل میگن اسپریت یا روح و چطور میتونه مسیر بیداری ما رو بدزده. بخش اول، ریشه های کیمیاگری. بیا برگردیم به ریشه ها. چشمات رو یه لحظه ببند. یک کیمیاگر ایرانی رو تصور کن، مثلا محمد زکریای رازی، که روی کورش هم شده و دنبال جوهره خود زندگی میگرده. به اون جوهره، به اون روح مواد در زبان عربی میگفتن الکل، یعنی تصفیه شده، خالص. توی کیمیاگری الکل فقط یه ماده نبود، نماد تحول بود. انگار چیزای بی ارزش رو میسوزوندن تا به گوهر اصلی برسن. الکل روح یه چیز بود که با حرارت و نیت بیرون کشیده میشد. یه جور استعاره از سفر روح به سمت روشنایی. اما داستان از اینجا یه پیچ تند خورد. کم کم الکل از آزمایشگاه کیمیاگرا بیرون اومد و شد همین چیزی که امروز میشناسیم. مایه‌ای که قول میده حالتو خوب کنه اما اغلب به پایین میکشتت. در دوران قدیم حتی در مراسم‌های مقدس هم ازش استفاده میشد. اما حتی اون موقع هم آدم‌های عاقل و عارف در مورد این شمشیر دولبه هشدار میدادن. همون مایه‌ای که انگار درای بهشت رو باز میکنه میتونست قلب رو ببنده و یه ابزار معنوی رو تبدیل به یه تله معنوی کنه. خب این موضوع چه ربطی به ما داره؟ ربطش اینه که هر جرعه‌ای که مینوشیم سنگینی همین داستان قدیمی رو با خودش داره. بهش میگن اسپریت یا روح، اما واقعا داره روح ما رو بالا میبره یا اونو ازمون میدزده؟ جواب توی فهمیدن ماهیت واقعی اونه، نه تنها به عنوان یه نوشیدنی بلکه به عنوان نیرویی که روی آگاهی ما اثر میذاره. بخش دوم، علم قطع اتصال. بیا این رازو با علمم بررسی کنیم. توی عمق مغز ما یه غده کوچیک هست به اسم پینئال که عارفا بهش میگن چشم سوم. این قطب نمای معنوی ماست، اما الکل کار این غده مقدس رو مختل میکنه. تحقیقات نشون میده حتی مصرف کم الکل هم میتونه تولید ملاتونین رو تا 20% کم کنه، وضوح ذهن ما رو بگیره و نور درونیمون رو کمرنگ کنه. تا حالا شده بعد از نوشیدن صبح با یه حس مه‌آلود و گیجی از خواب بیدار بشی؟ انگار سیگنال روحت پارازیت داره. این دقیقاً یعنی غده پینئال تحت فشاره. موضوع فقط خوابم نیست. الکل فرکانس و ارتعاش بدن رو پایین میاره و توانایی ما رو برای حس کردن ظرافت‌های دنیا کند میکنه. شاید یه سرخوشی زودگذر حس کنی، اما اون فقط سایه‌ای از اون شفافیتیه که قرار بوده تجربهش کنی. این قطع شدن فقط فیزیکی نیست، روحیه. الکل دقیقاً همون آگاهی رو که دنبالشیم بی‌حس میکنه. مثل یه رادیو که به جای یه سیگنال صاف فقط پارازیت پخش میکنه. هرچی بیشتر مینوشی، شنیدن نجوای قلبت و حس کردن نبض کائنات سخت‌تر میشه. این یه دزدی نامحسوسه که شاید متوجهش نشی تا وقتی که اون مه گرفتگی به حالت عادی تو تبدیل بشه. بخش سوم، هشدار عارفان. این حرف جدیدی نیست. توی فرهنگ خود ما بزرگانی مثل مولانا وقتی از شراب حرف میزنن منظورشون مستی از عشق الهیه، حالتی که تو رو به خدا میرسونه. اما هشدار هم میده که شراب انگوری
قلب رو تیره میکنه و آدم رو از راه حقیقت دور میکنه. مولانا میگه مست عشق شو، که عشق تمام آن چیزیه که هست. این عشق توی بطری پیدا نمیشه، توی تسلیم شدن به هستی پیدا میشه. تقریبا همه سنت‌های معنوی هشدار مشترک دارن. الکل مستی الهی رو تقلید میکنه، اما یه نسخه تقلبی بهت میده. یه فرار زودگذره، نه یه بیداری پایدار. اون آرامشی که توی یه گیلاس دنبالش میگردی، یه کپی رنگ پریده از اون خلسه‌ایه که توی مراقبه، توی عشق یا توی تسلیم شدن به زندگی پیدا میشه. عارفا اینو میدونستن. الکل رو مثل یه پرده میدیدن، یه دروغ فریبنده که قول آسمون رو میده اما تو رو به زمین زنجیر میکنه. این میل به الکل نشونه یه تشنگی عمیق‌تره. تشنگی برای حس کردن تمامیت، برای لمس کردن بی‌نهایت. اما الکل نمیتونه این تشنگی رو برطرف کنه. اوشو، عارف معاصر، خیلی رک میگفت الکل آگاهی رو نابود میکنه و آگاهی کلید تحوله. مسیر معنوی از ما میخواد که با سختی‌ها روبرو بشیم، نه اینکه ازشون فرار کنیم. الکل یه راه فراره، اما فقط یه مسیر انحرافیه، نه مقصد. بخش 4، بهای واقعی یک توهم. خب، بهای واقعی این نسخه تقلبی چیه؟ آسیب‌های جسمیش که مشخصه، اما بهای معنویش عمیق‌تره. الکل مثل یه وزنه روی روحه، ارتعاش آدم رو پایین میاره. اون حساسیت، اون شفافیتی که برای شنیدن صدای درونت و حس کردن ظرافت‌های زندگی لازم داری رو ازت میگیره. کم کم دنیای درونت بیرنگ میشه. اون جربده‌های شهود، اون الهامای یهایی، اون حس عمیق وصل بودن کمرنگ و کمرنگتر میشن. این همون دروغ بزرگ کیمیاگرانه. بهت قول آزادی میده اما دورت دیوار میکشه. از نظر معنوی الکل یه دزده. شفافیتت رو میدزده، اتصالت رو میدزده، نورت رو میدزده. این چرخه همون سامسارا توی یک گیلاسه، تو رو توی توهم نگه میداره، در حالی که تو برای پرواز کردن به این دنیا اومدی. بخش 5، مسیر رهایی. و این حقیقتیه که آزادت میکنم. تو برای لمس کردن امر الهی به هیچ نوشیدنی نیاز نداری. روح تو از قبل برای تجربه کردن عمیق ترین لذتها طراحی شده. همون مستی الهی که مولانا و حافظ ازش حرف میزنن. اون مستی که از عشق میاد توی وجود خودته، نه توی بطری. چطور بهش برسیم؟ با حضور شروع میشه. بیا با هم امتحان کنیم. یه نفس عمیق بکش، چند لحظه نگهش دار و آروم بیرون بده. 3 بار این کار رو تکرار کن. حس کردی چطور حالت عوض شد؟ این بدن توئه که داره نور خودش رو به یاد میاره. نفس عمیق استرس رو کم میکنه و ذهن رو آروم میکنه. مراقبه قدم بعدیه. از کم شروع کن. روزی 5 دقیقه. فقط در سکوت بشین و به افکارت نگاه کن بدون قضاوت. اولش سخته، ولی به مرور حس میکنی قطب نمای درونت داره بیدار میشه. حرکت هم یک کلید دیگه است. یوگا، رقص یا یه پیاده روی ساده تو طبیعت. هر بار که یه نفس رو به جای یه جرعه انتخاب میکنی، هر بار که مراقبه رو به جای یه گیلاس انتخاب میکنی، داری قدرت تو پس میگیری. این دعوت برای بیداری توه. وعده الکل یه سرابه، اما روح حقیقی تو بی نهایته، شفاف و زنده. هر قدمی که از این مه‌آلودگی دور میشی، یه قدم به بیداری خودت نزدیکتر میشی. تو فقط یه عادت رو ترک نمی کنی، تو داری آتش روح تو پس میگیری. نوری که دنیا حالا بیشتر از همیشه بهش نیاز داره. حالا راز الکل برای ما روشن شده. اون روح تو نیست، سایه توه. پرده‌ایه که میتونی کنارش بزنی. روح حقیقی تو رو نمیشه دزدید وقتی که شفافیت رو به جای توهم انتخاب میکنی. این حقیقت رو برای کسی بفرست که فکر میکنی باید بشنوه. به جمع ما در بیدارگر ملحق شو تا با هم این مسیر رو ادامه بدیم.